سرود و ترانه‌های دلنشین آنها که پیوسته در محفل‌های تویانه ما و شما شرکت می‌ورزند و آبادگر بزم‌های جمشیدی ما هستند. استاد خیرالدین بازار را به صحنه دعوت می‌کنیم و پیوسته در بزمشان می‌گوییم چون در هر محفل لعنت تنین انداز می‌گردد زیافزون در دلها برویت باز می‌گردد. تو می‌خوانی سرود و عشق و اسرار نهان دل هر عاشق شیدا و تو هم راز می‌گردد. مرا باستان سلامت باشی برنده خشدا. السلام علیکم مهمانان یار و دوستان تمام خشتباری اکای سلامت شاه. همه شما را به بزم خرسندی دادرچه ما خیام جان خوش آمدید گفتن و همه شما سربلندی آرزومندیم در امان خدای مهربان باشیم. داماد و عروس با همدیگر پیر شویم در عالم عشق خود جهانگیر شویم 100 ساله شوید و بعد از آن پیر شویم. هر سال در این خانه دو سه تویی شود مانند خواهر جان و خیام جان چگونه خوشرویی شود 100 ساله شود و بعد از آن پیر شود. از طرفی هم سیرپا همکارا یار و دوستا خشت بار خواهشمندیم برای بزرگی اکای سلامت شاه و خیام جان یک قصه که بردوام یاداد و خودجر ایسار غجی شود. بهترین قصه ها با تشبوسی احمد جان با اینجا حضور آمدیم. از آن احمد جانم و دادرچه ما خیام جان عمر دراز تمنا داره. در این جامعه نگریم دستی چپی ما مادر جانا آمدیم اپا جانا خواهر جانا. اولا شما را به گذشته عید 8 ماه تبریک می نماییم. خوش آمدین اوچا جانا و آمدین نوروز. سرود اول برای مادر جانا یک سرود مادر، سرود دیون برای برادرانی که مسافره که در این توی حضور ندارن در شهر رسیان یک سرود غریبی با برقص بازی. مرحمت خیام جان به جای خود نشینید. سرودای ما پایانداز شما تمام مهمانان خشت بار و بزم خرسندی اکای سلامت شاه خوش آمدین. نور دیدر تاج سر ای بندگان خدا.
خود را درک نمی‌داریم. سلامت باشیم. سرودیم برای برادر ما